اینکه بدونم که خب انقلاب شده، خب مشخص بود از ریپورتاژهایی که می آمد از توی تلویزیون و مثلا با پدرم هم که صحبت میکردم زیاد اون صحبت نمیکرد تو تلفن، چون نگران مثلا سیفتیش و اینا بود. زیاد اصلا صحبت نمی کردیم که حالا چی شده اونا، مثلا فقط میگفتش که شلوغ شده، نمیدونم حتما خبر داری، میدونی خیلی کلی یه سری چیزا رو به من میگفت، نمیگفت که داره چه اتفاقاتی میفته. در واقع از توی همون مجلات و تلویزیون و اینا در واقع متوجه شدم که خب داره چه اتفاقی میفته. من یادم اصلا سر کلاس نمیتونستم اصلا زیاد تمرکز کنم، یعنی فقط منتظر بودم تموم بشه بودم برم مثلا فکر کن یه چیزی یا اخبار رو نگاه کنم یا نمیدونم برم یه جایی یه چیز مثلا پیدا کنم بخونم ببینم چی شده اینا. ولی خب همیشه اخبارم خب دیر بود دیگه، یعنی آنالیزا رو من توی چیزا میخونم ولی خب اخبارم تا برسم بهش رو بدونم همیشه یک کمی فاصله بود بین اون چیزا. احساسم خیلی خوب یادمه، احساسم این بودش که یه جوری احساس میکردم افتادم مثل که یه جایی، مثل که تو فضام و هیچ دسترسی به هیچی ندارم. I have no connection. I'm not connected to anything. و احساس میکردم که نمیدونم در واقع داره چه اتفاقی میفته. I couldn't make sense also. میدونی امیدوار بودم که یه سری چیزا، ولی نگرانم بودم که خب به چه معنیه، یعنی چی، چطوری میشه، حالا کدوم طرفی میره، چجوری میشه. برای همین اون که چیزا رو که می‌خریدم، مگزینا رو که می‌خریدم I knew perfectly well که این همون پرسپکتیویه که فکر کن من دارم باش کلنجار میرم تو کلاسم یا دانشجوهای دیگه مثلا my colleagues یعنی از اون پرسپکتیو بود میدونستم. ولی این یعنی I was satisfied که فقط اینم داشته باشم، at least I could have that میدونی. و میخواستم بدونم داره چه اتفاقی میفته، نگران بودم. I didn't know. میگم احساس میکردم که مثلا یه جایی هستم میدونی احساس sensory deprivation و چی هست، انگار که you can't touch, you can't smell, you can't. وقتی میخوان تورچر کنن بعضی ها رو میذارنشون یه جایی که there's complete sensory deprivation. من احساس میکردم من یه همچین چیزی دارم، یه sensory deprivation و I needed something. I needed something to connect me to what was going on there. توی ایران داره چه اتفاق میفته، هیچ کانکشنی نبود، تنها چیزی که بود همینا بود.